سلام دوستان، امروز در این ویدیو میخوایم بهتون نشون بدیم که برای سفر با موتورسیکلت چه وسایلی نیاز دارید. اگه میخواید بدونید برای سفر با موتور چه لوازمی نیاز دارید، این ویدیو رو تا آخر ببینید. به کانال موتوتوریست خوش اومدید. من ندا هستم. منم کوروش هستم. ما در سال 1397 زندگی یک جانشینی رو رها کردیم و با موتورسیکلتمون در سفر زندگی میکنیم. دوستان، ما برای سفرهامون هیچ اسپانسری نداریم. اگه مایل هستید از ما حمایت کنید، لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و پست های مورد علاقتون رو لایک کنید. دوستان، در قسمت اول در مورد ایمنی و وسایل مورد نیازی که ایمنی شما رو تامین میکنه صحبت میکنم. خب خودتون میدونید که کلاه اصلی ترین و مهمترین وسیله است. هرچی بتونید بیشتر هزینه کنید، مطمئناً برای سلامتی که نگم برای نجات جونتون سرمایه گذاری کردید. دومین قسمت لباس هست. لباس ها هم شما رو از سرما نگه میداره، چون مدام در وزش باد قرار دارید، باعث میشه خستگیتون کمتر بشه و از اون مهمترین که شما اگر زمین بخورید، گارد لباس ها روی شلوار، روی زانوها، دستکش ها زمانی که دست شما زمانی به زمین خوردن به زمین کشیده میشه، دست شما رو مراقبت میکنه. حتما قبل از اینکه به جاده بزنید کلاه خوب تهیه کنید و لباس مخصوص موتور سواری داشته باشید. در مورد کلاه ما قبلا ویدئویی درست کردیم که کاملا توضیح میدیم که چرا این کلاه رو انتخاب کردیم، البته نسبت به چیزی که در داخل ایران وجود داره و در مورد بلوتوثش و همه اینا میتونید اون ویدیو رو ببینید. ما اینجا لینکش رو براتون میذاریم. ما اینجا 2 ساک داریم. یه ساکمون برای کوروش، این منم، این برای منه، با این لیبل کدگذاری کردیم. اینم برای کوروشه. خب کل لباسامون داخل ایناست. لباسامون هم شامل 2 تیشرت و 2 شلوار و خیلی خیلی خلاصه و هر کی وسایل ضروریشو توی ساک خودش میذاره. این از ساکا. میرسیم به وسایلی که برای کم کردن نیاز داریم. خب براتون بگم که ما 2 کیسه خواب داریم. کیسه خوابای ما پشم شیشه هستن. ابتدا کیسه خواب پر داشتیم، ولی کیسه خواب پر با رطوبت هوا جمع میشه و خیلی زود خراب میشه. تصمیم گرفتیم که از کیسه خواب پشم شیشه خیلی هم مارک معمولی و قیمت مناسبی داره، از اونها استفاده میکنیم. اما به جاش برای اینکه ما رو در شب‌های سرد محافظت کنه، چون اینا جواب نمیده برای دمای بالا، 2 در واقع بیواک گرفتیم. بیواک مثل خود همین کیسه خوابه که روی کیسه خواب کشیده میشه و اگر شبی خیلی سرد بشه ما بیواکامون رو روی کیسه خواب میکشیم و کاملا تا دمای همون -1 -2 تا حتی ما -5 شب خوابیدیم جواب داده. خب من اینا رو میذارم پایین. پس بیواکا و کیسه خوابا هم حذف شدن. خب یکی از مسائلی که همه رو توی کمپ اذیت میکنه سرماست و من میخوام بگم که تجربه این 3-4 سالی که تا الان داشتم، بیشترین سرما رو ما از کف زمین داریم تا از هوای داخل چادر. برای همین ما 2 زیرانداز بادی خریدیم. زیراندازای بادی ما باعث میشه که سرمای کف زمین به بدنمون نفوذ نکنه. این هم 2 مارک کله‌گاوی هست. یکی از وسایل دیگه مورد ضروری کمپ و در واقع اصلی ترینش چادره. چادر ما در ابتدا 2 نفره بود، 2 به 3 بود که بعد ما تبدیلش کردیم به چادر 3 به 4، چون وسایل سفر با موتور زیاده و ما مثل ماشین نیستیم که بتونیم اونو داخل ماشین بذاریم. باید در یک محیط امن‌تر بذاریم که تقریبا به غیر از باکس‌ها بقیه همه وسایلمون رو میاریم داخل چادر. خب یه سری وسایل هم داریم واسه آشپزی. از این ترکیب قابلمه‌های سفری هست که همتون باهاش آشنا هستید، یا حالا هر چیزی که خودتون فکر می‌کنید میتونه کارتون رو راه بندازه ولی جمع و جور باشه. یه فلاسک کوچولو هم داریم برای چای و دمنوش، اینا رو هم گفتیم. و میرسیم به کیف روباکی. کیف روباکی از اون گزینه هاست که واقعا برای سفر با موتورسیکلت نگم ضروریه ولی واقعا کاربردیه. شما میتونید وسایلی که دم دستیه و لازم دارید مثل لیوان، چه میدونم مدارکتون، حالا نگاه میکنیم با هم ببینیم ما چی داریم، عینک آفتابی، اونا رو این تو بذارید، نخواد برای نیاز هر دفعه برید باکستون رو باز کنید و این بخواد
زمان زیادی بگیره و اذیتتون کنه. خب کیف روباکی رو ببینید. کیف روباکی ما یه قسمت اینطوری میذارم که دیده بشه، یه قسمت کوچولو داره اینجا که ما داخل این نخ و سوزن داریم، ناخونگیر داریم، یه ابزار کوچولویی داریم که در واقع میشه حتی قابلمه رو باهاش گرفت و همه کسی که اهل سفران و کوهنوردیان از اینطور ابزارها مطمئناً دارن. سعی کنید وسایلتون رو واقعاً وسایل ضروری و مورد نیازتون بردارید. مثلا ریموت گوپرو این تو هست، چسب و از اینطور داستانها. این قسمتی که نقشه گذاشتیم کیف مدارکمون هست. در واقع عکس داریم که به دوستانی که توی سفر میبینیمشون بهشون هدیه میدیم. فکر کنم این عکسامون باشه. آره مثلا یه عکسای اینطوری چاپ کردیم مال سفر ترکیه‌مونه، یه عکسای اینطوری مال لرستانه و اینا رو هم اینجا میذاریم. جاشون مشخصه. در واقع اینم کمک میکنه که در مواقع عجله‌ای خیلی دنبال وسایل نگردید. و داخل خود این البته 2 سایز داره. این که ما داریم سایز بزرگش هست، یه سایز هم هست سایز کوچیک‌تره. این قسمت هم یه کیف شما شاید نبینید، کیف پارچه‌ای داره که در واقع سویچ، زاپاس، لیبل، یه خرت و پرتای اینطوری هم توش میذاریم. این مربوط به کیف وسایل گوپرو، دوربین و ایناست. سیما، کابلا، شارژرها اینا میره این تو. پاور بانکمون هست، مسواکامون هست، خمیر دندون. این هم یه سری مدارکه. این هدلایته که تو ترکیه جایزه گرفتیم. بعد یه دفترچه‌ای داره کوروش که چیز می‌نویسه توش، باتری اضافه، عینک آفتابی که خالیه، ای تو نیست، عینک‌های طبیمون، کرم مرطوب کننده‌ای که مواقعی که هوا گرمه. اینم قرص در واقع داروامون و اینا رو این تو میذاریم. قرص جوشان، لیوان، من یه خورده پام درد میکرده از اینا گرفتیم. بعد اسپیکر. این چه؟ آها این هم حتما باید نشونتون بدم، خیلی جالب و کاربردیه. اینا هم یه پست داره. الان هم لینک این پست رو میذاریم این بالا، میتونید برید داخل اون پست و در مورد پمپ باد موتورسیکلت، پمپ در واقع که برای لاستیک موتورسیکلت استفاده میشه، اونجا ببینید توضیحاتش هست و واقعا کاربردیه، خیلی به درد بخوره. این هم از این. یه سری خورده ریزای دیگه که هر کسی مطمئنا چیزای متفاوت و متنوع داره. قاشق، چنگال و لاک. خب من اینو جمعش کنم. خب در ادامه توضیحاتمون میرسیم به اینکه ما 2 باکس داریم. در واقع باکس ها با که بغل موتور نصب میشه. برای نقد و بررسیش یه ویدیو ساختیم که لینکش رو این بالا میذارم، میتونید ببینید. توضیحات کامل در مورد اینکه کیفیتش چطوریه، چجوری ساخته شده، چه آلیاژ اساسش همه اونجا هست. خب ما داخل این باکس ها اون همون وسایلی رو میذاریم که دیدید. در مورد اینکه چی و کجا میذاریم هم توضیح میدم. الان یه خورده وسایل این جلو هست که فکر می‌کنم خیلی به دردتون میخوره. ما یه گاز 4 سوخت داریم که از گازوئیل و الکل و بنزین میشه توش استفاده کرد. ما بنزین استفاده میکنیم چون همیشه بنزین همراهمون هست. این گازا رو شما توی پرواز رو هم میتونید ببرید اگه سفر خارجی دارید. که باز ویدئویی داریم که توضیح میدیم که این گاز چه شکلی و به چه صورتی کار میکنه. اونم لینکش رو میذاریم بالا. و اینم در واقع خود اون شعله است. ما چون ازش زیاد استفاده کردیم سیاه شده و اینطوریه دیگه. یه بسته‌بندی داره که خب گزینه دوم اینه، آلناس. کلا یه ویدیو دیگه هم براتون درست کردیم که اونم در مورد ابزاره که چه ابزاری بهتره همراه خودتون داشته باشید که کاربردیه. اونم لینکشو میذاریم که برید ببینید. یه قوطی هم داریم همیشه از سایز پیچایی که کاربردیه و اون پیچا رو داخلش هست. یه دونه بسته کمک‌های اولیه و یه اره برای اینکه یه کنده رو بخوایم کوچیکش کنیم و اینا با دست نمیشه انجام میدیم. یه اینم هویه است. هویه هم خیلی برای ما کاربرد داره چون اصولا تلقای جلوی موتورامون با زمین خوردن میشکنه و با این دوختش میزنیم.
این هم واسه پنچرگیریه. البته مناسب به لاستیکایی هستش که تیوبلسه و لاستیکایی که تیوبلس نیستن داستانشون و ابزارشون فرق میکنه. ما طریق استفادهش رو یک کلیپ کردیم که اون لینکش رو این بالا میذاریم. از اون طریق میتونید در واقع پنچرگیری موتورتون هم یاد بگیرید. این هم کشه که این کش‌ها خیلی کاربردی هستن. ما جدا از اینه که یه تعدادی رو داریم که در واقع ساکامون رو به موتور میبندیم، یه دونه هم داریم که همیشه استفاده نشده داخل باکس هستش. مجموعه وسایلی رو که دیدین برای ما توی این دوتا ساک و این دوتا باکس، در مجموع ما 6 تا جا برای جا دادن وسایلمون داریم که برای هر کسی میتونه متفاوت باشه. این دوتا رو که توضیح دادم هر کدوم واسه لباسا بود، لباس هر کدوم توش قرار میگیره. توی این رکپک در واقع من کیسه خواب‌ها و بیواک‌ها رو میذارم و توی این یکی اون دوشک‌های بادی و چادرمون قرار میگیره. حالا خرده‌ریزای کوچولویی مثل صندل و اینطور چیزا هم تو این میاد. و این دوتا باکس یکیش دوباره به ضرورت کوروش قرار میگیره، یکی هم ضرورت من قرار میگیره. لپتاپ و دفتر و کتاب و یه سری وسایل آشپزی میاد توی این. گاز چارج سوختمون، گاز خوراکپزی و دیگه اون پیچ و مهره ها و اون خورده ابزارهایی هم که دیدید داخل این قرار میگیره. دوربین و اینطور در واقع وسایل تقسیم میشه توی این دوتا باکس. اون وسایلی که در واقع با ضربه دیدن آسیب میبینه میره، مثل لپتاپ، مثل دوربین میره توی این باکس ها. چیزایی که احتمال داره خیس بشه، بهش آسیب برسه، هرچند که این ساک ها هم بهشون آب نفوذ نمیکنه. مدل‌های ایرانیش هم مدل‌های خوبی هست و فکر میکنم دیگه صحبت من تموم شده. امیدوارم که این ویدیو به کارتون بیاد. اگر از این ویدیو خوشتون اومده ویدیو رو ما لایک کنین. ما واسه سفرمون هیچ حامی مالی نداریم و لایک و سابسکرایب و کامنت های شما میتونه به رشد کانال ما کمک کنه و این موجب حمایت ما میشه. مرسی، تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.